سلام دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. ممنون که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید. مرکز خرید آرتمیس یکی از معروفترین مراکز خرید در تهرانه. این مجتمع در شمال تهران و محله پاسداران قرار داره و روزانه افراد رو به خودش جذب میکنه. البته رنج قیمتی محصولاتش بالاست و به نسبت پاساژهایی که تو این منطقه و یا کلا در تهران قرار دارن خلوت تره. البته اینم باید بگم که نسبت به قیمت بالایی که دارن کیفیت خوبی رو هم روی اجناسشون ارائه میکنن که قابل توجهه. مرکز خرید آرتمیس شامل 12 طبقه میشه که 9 طبقه اون زیر زمین و 3 طبقه اون روی زمین قرار داره. طبقات -9 تا -5 این ساختمون شامل پارکینگ میشه و حدود 440 خودرو ظرفیت داره. 62 واحد تجاری توی این مرکز خرید فعالیت میکنن که در طبقات -1 همکف و اول قرار دارن. توی این ویدیو ما این 3 طبقه رو کامل مشاهده میکنیم. طبقه سوم و چهارم پاساژ به فودکورت و شهر بازی اختصاص داره که توی یه ویدیوی مجزا بهتون نشون میدم. جالبه بدونید که برخلاف خیلی از مراکز خرید شهر بازی آرتمیس رایگانه و خانواده ها میتونن فرزندشون رو اونجا سرگرم کنن و خودشون مشغول خرید بشن. یکی از برندهای معروف پاساژ آرتمیس برند ادل یا ADL. ادل یه برند ترکه و با اینکه مدت زیادی از شروع کارش نگذشته اما تونسته مشتریای زیادی پیدا کنه. محصولات برندهای معروف دیگه هم مثل بادی اسپینر، رابین، چیلیا و لیسکا هم تو این مرکز خرید عرضه میشه. برای رسیدن به پاساژ اگه از مترو استفاده کنید میتونید از ایستگاه نوبنیاد پیاده بشید و با کمی پیاده روی در خیابون پاسداران به ورودی پاساژ برسید. اگه هم خودروی شخصی دارید از اتوبان صدر به خروجی پاسداران برید و یا خودتون رو به چهارراه فرمانیه برسونید. برای مسیریابی بهتر روی لینک آدرس در توضیحات ویدیو کلیک کنید و از طریق گوگل مپ مسیریابی رو انجام بدید.
خیلی ممنونم که مثل همیشه همراه من بودید و دوربین من رو برای این سفر مجازی انتخاب کردید. لطفاً با لایک ویدیو و سابسکرایب چنل از من حمایت کنید و منتظر ویدیوی جذاب بعدی باشید.